پاییز یعنی بغض تو جریان بگیرد، یک خشم خفته قدرت عصیان بگیرد. یعنی گلوی زخمی تقویم را باز ناگاه چنگ خونی آبان بگیرد. یعنی که از چنگال چوپان خون بریزد، آنقدر که در بره ها طغیان بگیرد. پاییز یعنی غنچه‌ای را که به سختی پرورده‌ای دست خزان آسان بگیرد. یعنی هزاران برگ افتد بر زمین و خاک تو دیگر بوی گورستان بگیرد. پاییز یعنی در پس این برگ ریزان امید داری ریشه هایت جان بگیرد. امید داری چادر تاریک شب را دستان خورشید از سر ایران بگیرد.